دوستان و قمای سلام. شاید شما منی خبری شنیده باشین. دیشاو که است در کراچی یک پلازا به نام گل پلازا که است در مخره فایر بریگید را که است و در ازرگی مو فایر بریگید میگه دیگه یا آتش نشانی میگه در فارسی اور که است 36 घंटे मिलेगा ताकि मसलन که است آتش از خاموش کنه و لیکن از او بعد که است بیلدینگ کمزور شده در استراکچر شی دیگه او تقریبا یک حصه از او بیلدینگ تمام پر شما شاید در منی ویدیو هم که است وش کده باشین. علی ما خو کراچی چند دفعه رفتم لیکن این پلازا که است ما از نزدیک گوش نکرده بودم. لیکن مطابق خبری ها که است منیزی که است 1200 دکان بوده که از بین رفته. حال شما مطلب اندازه دین که مطلب 1200 دکان که است چه قسمت نشده باشه و امیتر مطابق خبری هایی که مطلب منابعش که ما توقع کردم منی پیسه پاکستانی که است اینا اندازه میزنن که 100 بیلیون روپیز که است، یعنی پیسه پاکستانی که است اینچ که است خسارش ده، یعنی تاوان ماده که او که است دمنی پیسه امریکایی که است 356 میلیون دلار میشه. دیگه دمنیزی که است 28 نفر که است زخمی و کشته هم که است دمنیزی شده. دیگه یک روز بعد چی که است مطلب موشاو کراچی است دیگه روز که است شما که است خبر شدین که امروز نه واقع از مطابق روز تیم است شما که است دیگه روز صبح شده دیگه اون چی که است در اچکزی پلازا اون چی که است نمیتر یک دانه مارکتی دیگه که است در کویتا که است در مخرط نام اچکزی پلازا شما ویدیو هایش که است ضرور توخ کردین. دیگه حالی ما متوتر میگشتم خسارش دیگه لیکن یک دانه نیوز چینل که مثلا خیبر تی وی است حال مطابق از او که است منیزی تقریبا که است 200 دانه دکان که است دشی تاوان رسیده، یعنی 200 دانه دکان در خورده دیگه. ما اعداد شماری از تی وی است دیگه، ما خود منی گراوند نیستم که مطلب وریفای کنم. خب ما ای گبار چر مگم ولی خو ما برای شما ای خو چینل خبری نی که ما برای شما خبری بگم و او ترم خبری بگم که شما آلردی خبر هستیم. خب ما ای اردو خبری ما از خاطر زیر ریمایندر کردم که در نظر از ما مطلب راست در واقعا خبر نیستم لیکن ما سسپکت منم مطلب در طریقه کارش که مطلب ما تو منم در نظر از ما که است منیزی دیستی طالبان است، امکانی زی که منیزی تخریب کاری باشه و منیزی امکان زی که طالبان دست داشته باشه بسیار بسیار کست زیاد است. متر شما خبر هستین که پاکستان کست قد طالبان کست رشتهش صحیح نیست، مطلب تعلقات از خراب است و اردوش کوشش نکی یک دیگه خور کست اقتصادی نقصان بده و یک راکی میده مثلا کست یک شی باردرار بند کردن و در افغانستان کست وشنن شما بلی دوایی پاکستانی بلی کاد و سیمنت و بلی چیزا کست پابندی زده. خلاصه هر دو ملک کست کوشش مونه که یک دیگه خور اقتصادی تاوان بده دیگه. نال مستن کستی که مارکت ها در میده خو یک معمولی تایپ نیم تباردوش تو از بیسمنت مطلب کست شروع میشه و پورا بیلدینگ کست تا چیزی میگره و اردو تیمو میشه که مردم از بنی مارکت ها نبوده مطلب شاو تیم کست شده تا که مردم خبر میشه مطلب مکسیمم چیزا مطلب اردو چیزار که آدم تو منی چانس زی که یک اکونومیک وارفیر است چانس زی کست زیاد است. خب این مثال را کست ما این خبری رو کست ما چرا دادم اصل ما کست میخوایم برایشون بگم که دنیا که در رو تبدیل میشه مطلب می طریقه کاری که نال شما که میر ما میگی مطلب یک پراکسی وار کست ما در رو قصه شرمانی بس ما کست میخوایم کست منیزی تجربه پاکستان را قد تجربه چین را کسته، یعنی در دیگه اینوان کسته. اینال ما تازه میخوایم تایتل ازی ویدیو رو بگم. تایتل ازی ویدیو کسته ما میگم که استراتژیک دپت در مقابل اکونومیک دپت کسته، یعنی دو ملک که مثلا اردوشی همسایه هسته اردوشی تقریبا کسته یک تایم آزاد شدن مطلب پاکستان خود وجود آمده، چاینا خو مثلا بسیار کورن سیویلایزیشن است لیکن نمی نو حکومت چی که مطلب من چاینا آمده دیگه اردوش تقریبا بسیار در نزدیک کسته در وجود آمدن لیکن شما تو گونن که دو مختلف استراتژی گرفته میشه دیگه. پاکستان که است طرف استراتژیک دپت مورا خاص طور پر بعد از اینکه مثلا بنگلادش جدا میشه اینا شما تمام قصار خبر هستین مخالی برای یاد دهانی شما گم. لیکن چاینا که است او طرفی اکونومیک دپت مورا الان که مثلا آدم دران طاقت دران امز لازم میلیتری اکونومی که است هم جغرافیش مقص کرده که مطلب خود توصیح بید از لحاظ فیزیکالی مطلب خود خورا لیکن اونا که است پریفر کرد برای اکونومیک دپت. بس مو که است امی اردور که است تقابل ونی لیکن
پیش از اینکه مثلا ما درباره اکسپریانس پاکستان بگم، ما میخوام یک چند مثالایی که دمزی روزا درو مشه یا دمزی پیشنا سال و یم سال کسته شد و ای از خاطر ازی که ما قصه رو میگم که ما میخوایم که موزی چیز یاد میکنی یا خو مثلا مو دنیایی که درو حالاتی که درو دنیا تم یکی درسته که مثلا تو مونتی که تو خبره میگیری مونتی که تو خبره تو خبره تو کدی صبحش زیاد مور دیگه خبره ما زیاد مور لیکن اونایی که درو ترند دنیا تو نه کار دنیا کسته کدام طرف مور بریزی که دنیای امروزی خور بشناسه اونا کسته ای خبریار کسته پالو نه اینا کدام از نار حساب کنی یک دات است یک نقطه است بس اونا کسته نقطه دیگهش چسبنده تو نه خو ای ترند ازی کسته چیز است ای کسته کدام طرف کسته دنیا کسته مور. خب دیگه ما از خاطر ازی کسته ای مقایسه کسته مونم اگر شما کسته برای یک عرصه بیننده ازی چینل بوده باشین شما خبر استین وقتی که ما درباره حالات دنیا تو اونم یا تاریخ دنیا کسته تو اونم یا مثالار که از ملک آمیدم مقصد زمانی است که ما بگم یار ما طرفدار از این ملک هستم یا ما خلاف از این ملک هستم، نه ما کسته نیوترال منده اما قص قیمتا در اندازه از خود نیوترال شاید برای بعضی قوم کسته ما نیوترال نباشم. بهرحال ما استلاف شزم دیگه ما کوششونم در حد امکانی که ما استم دیگه هیچ انسان کسته unbiased full total 100% unbiased هم شما روبات نیست دیگه هر انسان از خود یک ایموشن داره یک ورلد ویو کسته تو از خود داره. بهرحال ما هم کسته یک انسان استم از تو تا نمیتونم شنم بهرحال ما در حد امکان کسته تلاش کنم که unbiased باشه نیوترال باشه از خاطر اینکه اگر ما unbiased نباشم مثلا ما نیوترال نباشم ما مثلا خود بازی میدم و او آدمایی که مثلا گوش منه اونا هم که ما زیگ لیاز حساب کنه که ما بازی میدم بس در نظر از ما که این ناانصافی قد خود از ماست ناانصافی قد بیننده هایم زو آدم است که ما مثلا اونا که ما یک تایپ حساب کنه که ما اونا برین واش میدم یا ما اونا که بازی میدم که مقصد زی چینل نیست مقصد از مو genuinely کسته educational است genuinely است که ما تا موز تاریخ چیزی یاد میگیریم دیگه مورد ما کسته چیزی یاد میگیریم. خب هر حال ما کسته تایم شمور قد مقدمه ضایع نمونم ما چندین خبری دیگرم کسته قد شما میگم که دمزی روز آموشه شما خبریار شندین خبر استین لیکن ما نار دنوان یک دات یک نقطه کسته زن بزین نقطه کسته ما دیگه کسته میچسبانی. خب شما اگر دمزی روزا کسته میم روز را خبری سوریه را اگر شما کسته شنیده باشین شما خودتون خبر استین که SDF کسته یک گروه است که مثلا مرکزش کسته کرد است دیگر چی دیگه قبایل عرب هم کسته قمنیزو شامل است بعض مریضو ایزدیام است و دیگه سیریان زم است مریضو دیگه متبریزریزم ماینورتیز دیگه مقدسنا کسته جام است اینا نرمالی کسته در شمالی سوریه هستن. برحال دیگه مثلا این قصالا کسته اونا مقاومت کرده بود اینم از دوری بشار اسد که مطلب که شروع شده از 2012 مدرو کشته کفش میزنی تا امروز را اونا مطلب از خود جگه داشتن و مردم تعریف میکردن که اینا بسیار منظم اینا بسیار چیز است. شما تو اونین که دمنی عرصه چند روز کسته اینا نه صرف حلب و رقه و دیر زور کسته اسپیشی مورا بلکه مثلا کسته اینا از فرات کسته و طرف مورا و بارڈرای ترکی که دیگه ریزنا و بارڈر عراق که دیگه رینا تمام از گیرش کسته مور چای تیل تای کیس کسته یالی دمنی کردی و علاقه که اکثریت کرد نشین علاقه است یکرتا و جایار کسته درو کسته منیزو معاصر هم شده یم تشم تمام زور خبر استین مثلا کسته منی حسکم کسته کافی پیشرفت کرده. خب این خبریار کسته شما خبر استین لیکن خب مایر چر کسته مگم شما خود چه خبر استین که SDF یک زمان بسیار طاقتور کسته حساب میشد لیکن ایس سونیس که مطلب تو منی که پس پشت پناهی یک قدرت کی نیست مثلا کسته پس پشت زو پشت پناهی امریکا کی مثلا کسته نمونه و در محکم سپورت کی نمونه منی چند روز کسته یز بین مور دیگه توخ کنین شما بز مطلب شیسته که خب بیل ما کسته از خود کسته پیش جم نزدم بیل دیگه مثال کسته بریم. خب امی سیریه کسته شما مطلب یک سال یک نیم دو سال پیش شما کسته وش کردین که منیزی کسته یک بلوک گروه های دیگه بود خودی حکومت اسد خب بود لیکن زیر زو کسته یک بلوک گروه های فلسطینی بود گروه هایی که مثلا کسته زیر دیستی ایران بود و از منی عربا کسته گلوک سب گروه شد یک قبایلی دیگه کسته بود خود چون خبرون یک بلوک گروه ها بود که مطلب زیری چتری حمایتی حکومت سوریه بود و ایران بود و روس کسته بود. شما وش کردین که مثلا وقتی که این ملکا حمایت خور کی نمونه مطلب حکومت سوریه حمایت نمونه
و ایران که فیصله که منیزی شامل نشنه و روس منیزی فیصله که شامل نشنه در عرصه چند روز یا یک هفته که پورا حکومت که چپا میشه یا علاقه که گرفته میشه. و دیگه مثال که دمزی روزا که شما وش کردین پیش هفته دیگه مثلا که منی چیزا که منی یمن شما خودشم خبر استن یه انصارالله است علاوه انصارالله که جنوبیا است که جنوبیا یمن است که اونا که میخواد از خود یک آزاد ملک است داشته باشه و سپریتیست است یا جدایی پسند که اینا هم یا تجزیه پسند یا تجزیه خواه هر لفظ که شما خوش دارین دیگه ایر که پس پشت از متحده عرب امارات که حمایت از نرم کرد و مطلب که پیشنه حکومتی خود یمن که فرم سالور که پس پشت چی سعودی عرب بود دیگه شما خودشم خبر استین که جنوبیا که پس پشت زو مطلب پراکسی یو ای که بود و یا متحده عرب امارات بود اینا که فول د تیزی پیشرفت منه و علاقه حکومت یمن پیشنه حکومت که مثلا که شما معزول حکومت هم که گفته میتونین او علاقه از نار که فول د تیزی میکنه لیکن از بعد که سعودی عرب فیصله که اونها بمباری کنه بلیشی و حمله کی بلیش منن مطلب دمنی عرصه چند روز اونا که نه صرف توتالی از بین مور بلکه توتالی منحل مشن بالکل که از بین مور. خب تو خینی مثالار که ما برایشون دادم که مثلا چای که در یمن شد مثلا چای در سوریه که موشه دیگه این مثالار که ما برای شما از خاطر رزی میدم که از او پیشرم که اگر شما که توخ کده باشین مثلا که بعضی گروه ها را که ایست و نیست که مطلب اگر یک خوی استیت است علاوه استیت که است نان استیت گروه ها که است مثلا یک گروه است که مثلا که است جنگجو گروه است لیکن او که است حکومت نداده شکل حکومت را که است نگرفتن اینا را اگر پس پوش چی یک حکومت که است سپورت حکومت کنیه یا حکومت ها که سپورت ایلن اینا که است فول تیزی که است از بین که است موره امیتر شما حتی که حکومت افغانستان را که استوش کنه که حتی شکل حکومت را گرفته بود دیگه من پیش چیم شماست که امروز که مطلب پس پوش چی امریکا خالی مونه یا نیتو که است پس پوش چی دیگه که است که سپورت نمونه شما وشنین که من یه هفته یک چند هفته وری که است توتالی حکومت که است از گیر از نامور فول د تیزی تمام جای را که است پیش شمار پس خب این مثالار که است ما شمار چر میدم این مثالار ما از خاطر ریزی میدم که مطلب یک چیز را در اون نشاندهی مونه اون نشاندهی چیز است که پراکسی وار که مثلا که است در دوران کولد وار که است شروع شد نه در دوران جنگ سرد که در مابین دو از نظر نظریاتی قطبا که در دنیا بود نه یک زمان شنیده دیم گفت دنیا که است دو قطبیه یا بایپولر است یک طرفش که است کمونیست است و دیگه طرفش که است کپیتالیست است در سربراهی امریکا که است دیگه اینا که است زیر پراکسی که است قدیری جنگ کرد شما که است مجاهدین من افغانستان میشکن تو خیلی نظریاتی آدم بودن که جنگ کردن و پس پشت از سپورت هم که است لانگ ترم بودن 10 سال 12 سال 15 سال مثلا که است جنگا که است میچلید دیگه که است بس لیکن چرکی او جنگا که است نظریاتی بودن و در جایزی ملکا که است لانگ ترم که است پس پشت از نک است چیزام کردن لیکن شما که است در زی دوری که مطلب مو ششته دنیا که است از بایپولر که است در یونی پولر شد مطلب شما خبر استین و یونی پولریتی در او در حال شکست و ریخت است و از او که است در او که است ملتی پولر دنیا در وجود شد و منی ملتی پولر دنیا که است جنگ ایدئولوژی دیگه نمانده یعنی جنگ نظریه که است دیگه نمانده وقت که جنگ از نظریه که برو بدر میشه دیگه جنگا که است ترانزیکشنل است بس امو تر چرکی جنگا ملکا که قدیدی معاهدانه معاهده از نه ترانزیکشنل است یعنی کاروباری است یعنی تو بگیر و گرفت والا که است داد و ستد والا که است در فارسی که ما میگی خرید و فروش والا است خو ما تو اینی چیز میدم تو اینی چیز از ما که است بگیر یا که مثلا در زیر گفتگو مونن یا که مثلا که است در زور خب بزمزو خاطر که است دنیا دیگه دنیای ایدئولوژی نیه دیگه دنیای نظریات که است نمانده دنیای مفادات شدن و مفادات بالکل ملوچ مفادات مثلا که است مردم دیگه یگو خوشنمای کوری نظریه و اخلاق و قانون و چیزارم که است بلیش نمیدن فل لخت ما اینی چیز ما میخوایم خو اینی چیز که است ما تور میدم دیگه اینی چیز که است ترانزیکشنال میشه
بس چرا دنیا ترانزکشنل کی شده بس پراکسیا دمنیزی دنیا کسته اونجا کسته ملکا کسته فایده و نقصان خور کسته تو اونه در دنیایی که دنیای ایدئولوژی بود نه مطلب کسته بای پولر ورلد کی بود اونجی مردمان ملکا کسته نفع نقصان را کسته زیاد توغنم کرد خالی میگوید مطلب الایز از مکسته یا اونایی که مردمایی که حمایتی از مست اونایی که زیر چتر از مست هم نظریه از ما اونا کسته تمامیش کسته باش نقصان برداشت میکرد خرچه خور کسته دخل خور کسته واز میشت مطلب زیادتر کسته مطلب جنرس بود یال کسته مردما کسته ملکا ترانزکشنل شده یال مردما دنیا تو خو ماینی پراکسیر کی دروم تا که مطلب یوزفول است تا که مطلب فایده بریز مداره خویر ما در میدان مینداخت عموم روز که فایدهشی ختم شد بز عموم روز کسته و چیکار نه مگه خو یالی کسته درو از فایده کده کسته بریز ما نقصان میشه در زبان انگلیسی رو مونگ لایبیلیتی بزو کسته سپورت پس پشتوش نه شما کرداروش کدین یعنی مثال SDF شما در زیرو دا کسته وش کدین یعنی میگه که پس پشت زو سپورت شد اصلا دادم شد هوایی سپورت بود اونا خوش بود که یار مغرب پس پشت از موسته لیکن امروز که حکومت سوریه کستم بیکینگ مغرب را دارن بس دوخ که پس پشت از نگاه خالی شد یعنی گفت خو یار مطلب مقصد شما بود که شما قد داعش جنگ کن خو اینال داعش کست از بین رفته شما مقصد چون پرشت دیگه لازم زر شما زرد شما نمانده بزمو تر کسته شما مثال در یمن رم کسته UAE که مطلب پس پشت از اونار مکد جنوبی ار مکد وقت که سعودی عرب بلش بنا بمباری شروع کرد UAE دید خو گرمو پس پشت از نا سپورت کنم منیزی کسته موزیات توان نیم زو خاطر سپورت رو پس کرد یا قبل نشینی کد فوجی خور برو بدر کد سپورت چیزه کد اونار کسته منحل کد تاکي مطلب دمیج کسته کنترل کرد دیگه امزو خاطر د دوری از مو کسته پراکسیا کسته دورش کسته ترانزکشنل منده دیگه کسته نظریاتی یا ایدئولوژیکل د زو صورت کسته نمنده اینالی مستن کسته جبهه مقاومت کی مستن کسته د گرد ایران شکل گرفته دیگه الیر مو شکل شرطو کنی چرا که منیزو تا هنوز کسته نظریه است منیزو کسته نظریه کلان مرکز شسته بس بتا که نظریه است مطلب یه ترانزکشنل کده لیول چی کسته بالتر موره دیگه یالی اونو است لیکن باقی دنیا کسته پراکسیا کسته درو در صورتی شکننده شده مطلب کسته مردما کسته ترانزکشنل کسته شده و منیزی کسته آزرم کسته تجربه شوش کده مستن کسته خودشم خبر استین که تا یک حد را کسته آزر دلش خوش بود که یار مو شیعه است مو کسته ایسه ایرانی قدیم منده کسته هم وطن بده هم زبان بده هم فرهنگ بده هم مذهب بده لیکن شما وش کردن که بار بار پشت کسته خالی شد هم در دوره از بهدت هم از بعد کسته هم یالی کسته شما وشتن که پشت از را خالی شد پس ای کسته برایش کسته سبق یعنی تو دنوان یک ترانزکشن کسته حساب میشی تو را حمایت تو تاور زمان را کسته موشه تا که تو یوزفول استه هر زمان که تو لایبیلیتی جور شدی یعنی مثلا کسته د جایزی که تو فایده جور شدی تو درو بوج جور میشی یا برایش وزن جور میشی یا برایش توان جور میشی دیگه کسته سپورت خوره پس پشت است تو کسته پس منه دیگه تو کنه او گروه هایی که مخالف از را بود یا دشمنی از را بود اونان چه کسته سپورت میشه خب این مثال ها ما چرا برایشم دادم این کسته شما تمامشم خبر استین شما شاید ایتم بور شده باشین نگولک شما شاید شما گنیاره لکم عمر خواب میشه گوار کسته ریپیتید است لیکن ما تمام از این گفتم در عنوان یک مقدمه برای ازی که ما تجربه پاکستان را کد چاینا را کسته برایشم تو شما از 19 دفتر یک کسته پاکستان کسته یک استراتژیک دپت کسته ای پالیسی را کسته چه داشت و منی استراتژیک دپتی بود که اگر مو منی مجاهدین کسته مو کسته اگر انویست منی مثلا مو ترینی نظریاتی تربیت میدی فیزیکال تربیت میدی سامان میدی در پاکستان نار پناه میدی ترین منی اینا که مو در افغانستان ری منی بس اینا که زخمی شدن مو علاج چی منی خلاصه به هر حال وقتی که مثلا کسته مو اینا چیزا منی اگر صبح مو گورس قد انډیا جنگ کدی و انډیا کسته چرکی سایز شکلانه فوج شکلانه است وسایل زیاد است اگر خدا نخواسته مو شکست خوردی و خاص طور پر د او علاقه کې اوار است مثل پنجاب و سند ور اینجا مو شکست خوردی مو بیتنی باید منی کوای بلوچستان و منی کوای خیبر پختونخوا بس از اون شکست مو از اونجا مگر مو دیدی کمزوری کدی مو بیتنی د افغانستان کسته منی کوای شکست پس قدمی کنی از اون شکست مو آدم بیری وسایل بیری یا مین چیزای خور کسته مو د افغانستان منتقل کنی باز اونجا چرک مو مردمایش را حمایت کده دی سپورت کده بودی اونا نه صرف ده حمایت از مو ماین د چیزی از مو ماین
بلکه نس متریال سپورت میشه، اخلاقی سپورت میشه، آدم که است پس پشت چی چیزا میشه. لیکن امروز شما وش کردین که وقتی که طالبان به حکومت رسید دیگه از اون روز که است رویه از بدلی شد. رویه از که است بدلی شد. امروز که است دزو لیول رسیدن که اونا که است رفتن طرف پس قد اندیا که است در او ساعت میدن و اورم خو بیلو یال که است شما میگرین که مثلا که است یک تایپی اکونومیک وارفیر که است قد پاکستان که است شروع کرده. چرکی اونا خبر است که اندر سافت اندر بیلی د انگلیسی که است ورم سافت اندر بیلی نه الان مثلا هر جانورار که تو کی بینگر نو مثلا که است دفاعش زیاتر روی درویش پس پشت چست و روی درویشی پس پشت چی و د پشت چی که است الان مثلا شما خارپشت که وش کردین تمام جایش کور است سیوایزی کی کورش امزو خاطر که است کوره که است ضعیف ترین پارتی یک جانور است چای که شیر است چای که فرمسالو که است پلنگ باشه چای که گوسپو باشه گوسپو رو مش که تانجاش پشم تای کورش که است خالی است دیگه امزو خاطر جانورا که مثلا اونایی که شکار نه یک چیزمونه اول یا که جانورا که منی دیگه که جنگونه وش نکی اونایی که شاخ داره کوشش نکی شاخ تای کورش بند کنه چرا خبر که کوره نازک جگه کورر تو جلدی چیر میتنه پاره میتنه اونایی که شکار نه اول که است کورش که است چیر نه چرا که نازک ترین جگه است جلدی که است در قراری پست چ نازک در قراری که است چیر میشه بازمزو خاطر که است مگه سافت اندر بیلی که است بازمزو خاطر وقتی که ملکا منی دیگه که جنگ منه یا گروه ها که منی جنگ نه اوس تو منه یار مگه سافت اندر بیلی از چیز است یعنی کوره زید کجای چرا که کوره نازک ترین جگه است تمام مین ارگن چون مونج است لیکن پست چون نازک تو در قراری د یک پنجه که است میتونی اور چیر کنی مین ارگن چیر که است برو بدر کنی و اور که است بخشی در قراری که است پس سافت اندر بیلی پاکستان که است اقتصاد است شما خود چه خبره که اقتصادی پاکستان بسیار که است ضعیف است و متزلزل است و در نظر از ما که است یک اکونومیک وارفیر چرا که مثلا تو کی آدم بخشی پاکستان خادم کلو داره دغه آدم مردو خو قزنیه آبادیش کمزور نمیشه چاک فوجیش بخشی اف سیش بخشی پلیسش بخشی عام آدمایش بخشی کم نمیشه آبادیش که است کلو زیاد داره بیروزگاری زیاد است هرچ قصدوی اف سی بکش پلیس بکش فوج بکش نو برتی میشه نو کول نو جوانا که است چیز است اگر چی مطلب خرچه موشه ولی ترین چی لیکن پاکستان چیز برداشت میتونه لیکن اگر تو ولی اقتصاد چی مملکتی این چیز است که مطلب اینجی برداشت چی است کم است و در نظر از ما یکی مثلا که است 1200 دکان که است که مثلا که است تقریبا که است مطابق از 900 بیلیون روپیز که است دمنی کراچی در مخرا و امروز که است چکزای مارکت که است دمنی کویته که در مخرا کی حال خبر نیم شاید میتونه 200 دکان باشه دیگه مطابق از چیزی که است 200 دکان اگر ملش تاوان رسته خوی اگر مثلا ای جاری بمونه یک مثلا که است بسیار کلان اکونومیک والا که است پاکستان هرت نه یک مطلب و مارکت ها مطلب فول آسان ترین تارگت هم که است چرا که خود چه خبر است که من پاکستان که است مارکت ها که است بالکل گلی تنگ گلی است نه اونچه که است گو اویلیبل است که برای زی فایر که است چیزا کنه نه رایت تایم مردم زیاد است که خدا نخواسته یه نمیشه که مثلا اگر در خوردی تو از این گلی از این چند دروازه داشته تو قراری بوری یا د بالنه منزل اگر مردم باشه مردم که است گو را داشته باشه که از منی آتش که برای آتش که است تو تا کنه خودم خبره که دیزاینای مارکت ها تر شده که اگر در بخورم منیش آدم کلو باشه فول هم جانی نقصان دیاد میشه هم مالی نقصان چرا که دکان است که از مال که است تختن هر چیز که است دیگه خودم خبر است که معیاری مارکت ها نیست دیگه مردم خالی میگه یگو جگه باشه که مثلا که است تو ولش مال تخته کو دیگه خاص طور پر کی رش جایا که است شما خبر است اگر شما کراچی رفته باشین یا لاهور رفته باشین حتی که خود کویته که است مارکت هایی که جای رش باشه شما خود شما ریزه گلیای تنگ ریزه دکانا سامان پر به هر حال دیگه مقصد از ما چیز بود که مقصد از ما گبز استراتژیک دیپت بود که یعنی مثلا که است پاکستان که استراتژیک دیپت خور که است بنیاد چربلی سکیوریتی اشتد و برای زو که است دیزاین تر شدت که مو اگر این مردمار که است مو مدد کنی تربیت کنی پناه بدی چیزا کنی اینا که است در روزی بد که است برار از مو که است جور میشه لیکن شما اوش کردین که نه امروز که است اونا میخواه بالکل وجود شیر که است برای وجود که است درو برایش خطر جور میشه در مقابل ازی اگر مو که است چین رو که است توخ کنی چین در جایزی که کانسپت استراتژیک دیپت داشته باشه او که است کانسپت اکونومیک دیپت داشت
بس اینال شما مثلا که تجربه اکنامیک دیپتی چین رو توخ کن عالی چین که است در کجا که است چیزا که مطلب که است نصر درون ملک که است از ملک برو شما خبر است دیگه ما برای شما که است ریپیتیشن است لیکن ما برای شما اعداد شمار اگر بدون شاید شما که است و اعداد شمار شاید بلیش که است غور نکرده باشه نمایش موشین داشتن دیگه خود شما خبر است که چین برای اینکه استراتژیک دیپت کات دیگه برای اینکه است چیز شروع کرد برای اینکه است شروع کرد که یار مو از 2012 که است پروگرام شکست شروع کرد که یار مو بی آر آی که است شروع منی یعنی مو که است امو گینه سیلک رود کانسپت که است یا شهرهای ابریشم که است اور مو زندانی لیکن شهرهای ابریشم مو زمان خود دنیا ریزوت یا که دنیا که است کټشت حال دیگه او پروگرامی که مثلا نه که است 2012 که است کده بود ما بیل که است ما نوتس خر که است توخ کردم منیزی که است دیگه مثلا که است 2013 بخشش باشه 2013 که است که چین متو پروگرام شروع کرد امروز را که است در 150 ملک که است رسیده بی آر آی که است پروگرامی که اینا بیلت ان رود انیشیتیو که اینا که است در گپ شمیزد دیگه بیلت ان رود انیشیتیو که است امروز که است 150 ملک که است در منیزی شامل است این 150 ملک منیزی کانکت کرده خال شما تو که منیزو که چیز شامل است اور خواز نام شما خبر است بیلت ان رود انیشیتیو که است منیزو که است سی پورت که است جورنه مثلا که است سمندری بندرگاه جورنه ड्राई पोर्ट के इस्ते जोड़ना तमनी खुश्क इलाका के इस्ते इन अल्फर मिसाल अगर पाकिस्तान ड्राई पोर्ट जोड़ करना तफ्तान फर मिसाल के इस्ते कि बॉर्डर इस्ते मनी चीज़ें के इस्ते चामान के इस्ते कि बॉर्डर इस्ते मनी अफगानिस्तान चीज़ें के इस्ते इन जो फुल कट्टा पोर्ट जोड़ करने के मसलन के इस्ते ट्रेना सामान इस बली एक ची लोड मुनिम तक तो इस बली किश्ती सामान लोड कर दे बली चीज़ें के इस्ते मेरी बनी टर्मिनल्स के इस्ते मेली इन जब के इस्ते मसलन के इस्ते तू बेतने जेट ट्रक बाल कर दे दिक्कत ट्रक बेली کټ کټ جرس قلا کسته یا زک ترین د دیگه ترین کسته فول د مختصر تایم کسته لود منی ان لود منی و اونچ کسته بزنس شونه او کاروبار شونه او بانکا باشه او فری اکونومیک زون باشه او پاسپورت مردم چیز شونه او هر دو طرف فری کامرس باشه او ټیکسا کسته منی چیز باشه او تمام از چیزا کسته نار کسته ड्राई پورت مگه او پورت یا او بندرگاهی که د بنی خشکی است اور ड्राई پورت مگه دیگه چین کسته هم سی پورت داره هم سمندری والا که است بندرگاه جورنه هم خشک والا جورنه و علاوه ازو که است ریلوی نیتورکس که جورنه الما مستن که است توغ مقدم که است خالی نمبری سایزی ریلوی که است دیگه اینا مستن که است سایزی ریلوی هر کس که دی چین رفتن که مستن شما آنلاین که است توغ کنه مردم فول حیرت زده میشه مطلب اگر تو این سال رفتی یک دو سال بعد که تو موری مگه فول علاقه پوره علاقه کسته تبدیل بشه چرکی نو هایوی آیه که نو ریلوی استیشن است و نو دکان است نو بیلدینگ نو نیبرهود منیش کسته که مردم جور منه دیگه آلی نا کسته چین د 2018 کسته د 2018 این حال خود 2000 کسته 26 است دیگه آلش تو کن مستن کسته 8 سال پیش چین کسته لارجست ریلوی نیتورک کسته دمنی دنیا داشته لارجست یعنی تو کن از لحاظ رقبه کسته استان کټه ملک روس است دیگه خال تو کن کټه ملک است که از لحاظ رقبه از لحاظ اثر چین کده کلونه یا اثر آبادی اثر چین کده مستن کسته تو انډیا کسته تو کن لیکن باوجود از که مثلا از لحاظ رقبه کلانترین ملک نیه یا از لحاظ آبادی هم کلانترین ملک نمیتونه باشه او کسته کلانترین نیتورک ریلوی کسته داره اورم کسته 2018 کسته داشته دیگه آلی اینا مطلب پلین داره که مثلا میگه تا 2030 کسته توتال ریلوی نیتورک از کسته یک لگو 80,000 کیلومتر کسته میشه ام ریلوی نیتورک از کسته یک لگو 80,000 تا 2030 کسته یعنی منی 4 سال آینده کسته یک لگو 80,000 کیلومتر کسته نیتورک میشه که از منی زو کسته 60,000 کیلومتر کسته های اسپید ریلوی است شما خودم خبرم که یک ملکا کسته یک بلوک ملکای پیشرفته کسته های اسپید ترین کسته نداره که مردم کسته گپش کسته میزنه و شما اندازه دین که چین کسته مثلا نمی که ما بی آر آی را که ما در گپش میزنه که منی دیگه دنیا کی چیزیش انداخته تا هنوز کسته $1 trillion کسته منیزی رود اند بیلت انیشیتیو کسته توال کسته اینوست کنه یعنی من 150 ملک کسته $1 trillion کسته 1 trillion مطلب $1,000 billion کسته میشه دیگه شما اندازه دین
مطلب چقدر کلان اینوستمنت شده و ما بلکه ما مطلب سایز هایوی شم کسته شمور کسته بگم مثلا کسته اینا مگه تا 2030 کسته چین کسته 50,000 کیلومتر کسته اون چیزی که در پاکستان موتروی مگه موتروی تایپ یا فر مثال دیگه ملکا کسته میتونه اتوبان بگه یا مثلا اکسپرس وی بگه مطلب به هر حال چیش ممکن که مطلب او هایوی که مطلب چند لین داره که گاڑی فول د سپید کسته دبلش کسته رفته میتونه د تیزی اونار کسته سو کسته سایز نا کسته د 2030 کسته 50,000 کیلومتر کسته تو صرف موتروی یا هایوی موتروی اکسپرس وی یا فرمسال اتوبان هر چیزی که یا اتوبان که تو د فارسی میگن زولا کسته جور کنه و 1,60,000 کسته ترنک هایوی کسته مطلب دیگر معمولی والا کسته یا مثلا ریزه تایپ کسته هایوی ها کسته منیزی کسته جور کنه دیگه تو اندازه دی این قدر مثلا شما لازمی است بریجای شوش کردن یا شرار کسته شما وش کردن اون جایی که بعضی مردمانی که مثلا ما د یوتیوب کسته تو مردمانی که دواره چین که ماده که میزدم مو یک تمام جای ماده دی که مثلا علاقه زی ایغورار مگه بعضی علاقه رو مو ماده تو هم کدی که یک ریزه تاونی ایغور است مگیال که مو موری و تاونو قص کتشته که او چندنه داون تاون داره دمونی یک شهر کسته چندنه داون تاون داره یعنی چندنه مرکزی شهر داره دیگه او علاقه که یک زمان کسته دهات بودن دیگه مو خالی علاقه ای غرار کسته مدرو گپش میست دیگه شما از او اندازه دین که دیگه علاقه چین کسته چقدر مطلب او کی فری اکونومیک زون جور کردن یا اندستریال زون جور کردن دیگه او خو الکو ماتر شمور درو گبی شارای شرکت چی میزنم گبی هایویش میزنم گبی ریلوی استیشن خب باز ایرم کسته مردمایی که اتب چین ویزیت منن اونایی که کم ابزرف منن اونا هم گیاره ای های سپید ریلوی که مطلب از ای علاقه که تیر مشه باز مطلب تو دزین خصوص نی که یاره ای ترینی که دینج موری هیوی اینوستمنت دیگه که تو مطلب ریلوی جور منی های سپید ریلوی لاین از منی زی جور نی خب باید مسافر داشته باشه خب باید پروفیتیبل خب باشه نه مثلا تو تیکیتی که تو سودا منی از منی زو تیکیت باید قیمت زی بجلی که خرج میشه و قز انیشل اینوستمنت که شده برای زو کسته و یک قز امپلویمنت که تو درو برای مینتیننس شسته و تمام زی خرچار کسته کم از کم باید پروفیتیبل خشونه بس مگمو که از چینا یا که پرسانی که یاری قز هیوی اینوستمنت شده مثلا آیا شما زی تیکیتایی که شما ترین میگرین آیا برایشون پروفیتیبل است از نه خندنم گه تو از این تیکیت خوب تو نمیتونی مطلب ترین پروفیتیبل کنی لیکن مسئله ای است که مو کسه پروفیت خود دیگرنگه تو نه بنفیت زور تو برایزی مطلب های سپید کسته یا ریلوی لاین یا هایوی یا اتوبان دیگه علاقه کسته خاطر زی نمیزنی که اونج مثلا کسته اگر یار از بلیزی خود تو یک دن هایوی جور کده از بلیزی کسته کی گاڑی آمایا از اون تو کی ټول که تو میگری ام فرم مثلا یک ریزه ټیکسی که تو از بلیزی میگری پر گاڑی مثلا کسته تو میگری او خو مطلب او قضیه آمدنی زونه میشه که مثلا کسته خرچه زور کسته برو در کنم و اینیشیل اینوستمنت که تو کده اور کسته تو ریترن چطور کسته بیده لیکن فایده زو چطور میشه که فرم مثلا تو یک علاقه که تو هایوی تیر منی از علاقه شی ترین که از منی زو تیر منی ده گرد زو کسته دهاتاش ده شهر تبدیل میشه تاوناش کسته ده شهر تبدیل میشه مارکتاش شروع میشه اونجا کسته کارخانه مایه مردم امید پیدا نه اینوستمنت مایه دیگه اونجا یک علاقه که فرم مثلا ریزه تاون بوده که فکی شهر جور میشه اونجا اسکول کی مایه اونجا کارخانه مایه اونجا مردم اینوست کدو شروع منه ویلیو چیزا کسته بالموره پروداکتیویتی اکونومیک اکتیویتی زیاد میشه خو اصل بنفیتش کسته اونزونج مایه دیگه امزو خاطر کسته آبادی مطلب معیار زندگی مردم کسته فول بالموره او علاقه که مثلا دیهات بوده مردم آمدنیش کسته فول کم بوده دیگه یک دفعه که اونا فول د تیزی پیدا میشن و اونجا های پینگ جابز کسته مایه کارخانه مایه آفیس ها ماین سکولز ماین بیزنس ها ماین اینوستمنت کی ماین معیار زندگی مردم فول کسته بالمور تو خینی اونو اینوستمنت اصل ریترن کسته اونا ریترن کسته دونز سوچ بس یک ملکای دیگه کسته امزو خاطر ناکامونم یاری علاقه کسته آبادی نداره دیگه آبادیش بسیار کسته تیده یا یه علاقه کسته ریگستانی است یا یه علاقه کوبند است یه علاقه آبادیایش کم است یو قدر ریترن نداره که مونجی هایوی بدور کنی چی کسته مور ریلوی چیزا جور کنی دیگه امزو خاطر تو
چین که برای اکنامیک دپت خور که چطور جورن حتی او جایی که سنسیت نمیده که یار تو منجی ریلوی لاین تینی سنسیت نمیده لیکن تو اون منجی جور منه از بعد که تو اون منجی ड्राई पोर्ट جور میشه منجی که اکنامیک زون که جور میشه منجی که شارع که جور میشه اینجی اندستریال زونز که جور میشن معیار زندگی مردم ها که بالا رفت قوت خرید مردم ها که بالا رفت اکنامیک اکتیویتی که رفت خود جی دی پی ملک بالا مورد دیگه اقتصادی ملک که بهتر میشه و مردم های اقتصادی حالت بهتر شد خو آمدنی فرض که آمدنی از ما که زیاد شد بس ما خو بهتر اسکول مورم بهتر نان که تایپی نانی که ما بخورم معیار نان که بالا مورد بس ما که انترتینمنت میخوایم بس ما که چکر که میخوایم بس ما میگم خو ما پیسه سیف کنم ما اینوست کنم دوباره فیوچر که سوچ کنم تو کومستان هر چیز ما که اکنامیک اکتیویتی زمو که بالا مورد دیگه ما خدارو یک فرد رو گپ میزنم پورا کامیونیتی که تو بس خو اگر فرض سال اینکم از زیاد شد حکومت از مکه زیادتر تکس هم که ما میدم خوشی که تو تکس که تو چیزامونی و تو کی سیت شدی تو که فرض سال آمدنی تو زیاد شد خودتون گر بهتر رود باشه بهتر اسکول باشه اگر تو مسلمانی که بهتر مسجد که در من علاقه بهتر پارک باشه بهتر لایبرری که تو داشته باشی تو بهتر مارکتس که داشته باشی بهتر پارک که تو داشته باشی بهتر هوا باشه آب صاف باشه خو هر چیزی که تو برای بهترش میخوای و برای بهتریش تو راضی هستی که تو برایش که پی کنی بس تو اصل اینوستمنت که تو منیو جای که مطلب اینیشیلی مطلب سنس نمیده لیکن او که ریترنش که در صورت ما مطلب اون خاطر شما تینکینگ چینیار که تو کنه مثلا 10 سال 5 سال پروژه جوړه 10 سال که چیزانه و هر 5 سال اونا که پروژه که جوړه که خو مو نیکست 5 سال مو کجا نیکست 5 سال مو چیکار نیکست 5 تو کجا که فوکس کنی دیگه امروز که شما تو کنین ما اگر بخوایم مثال بدم خو ما مطلب برایش که کلو مثال بدم لیکن ما که تیم شما که زای نمونم به هر حال خب برای یک لحظه که مو همین مثالات که ما دادم شما یک لحظه وری استادشین یک لحظه وری که فکر کن یک لحظه وری که شما سوچ کن شما اگر فر مثال ازره از قوم که سباس خود قوم جور شدن قوم خسته لیکن ده صحیح معنی که قوم جور شدن و از خود که یک ملک جور کنه یک استیت جور کنه یک دولت جور کنه شما که چیز میخواین ای مطلب در نظر شما مدلی اکنامیک دپت برای از مو که خوب نیه فر مثال که نه صرف تو ملک خود که تو هایوی شیر ریلوی شیر مطلب انفراستراکچر که تو دبلش اینوست منی ریترن از اون نه صرف منی ملک خود تو ما و امور چیزی که اگر تو د دیگه ملکا که مبری امتر که مثلا که چین تو 150 ملک که وقتی که تو فوکس دبل اقتصاد است وقت فوکس دبل اکونومیکس است دیگه دنیا هم که خود به خود ما اینوست کدو گیردست تو که جمع شد تور که دست بازی که مضبوط نه تو خنال چین که 150 ملک که مدام منیشی چیزا جور کده د دیگه ملکا که ریلوی لاین جور کده یونیورسیتی جور نه پول جور نه بریج جور منه ایرپورت که جور نه سی پورت جور نه ड्राई پورت که جور منه خب اون چی که مردم روزگار میلاوم شه و چیزی که میلاوم شه خب نه صرف د اون مردمایش که خور مینرالز خورد خوشی که میده ریسورسز خود چر خو گرفت و بگیره دیگه داد ستا ده مگر تو مرنزی چیز میدی ما که تو رینی چیز که نه صرف مردم که خوشی برایش چیزا مونه او ملکم ترقی نه چینم که برایش که ترقی نه لیکن ملکایی که مثل تجربه پاکستان وری که داره که مثلا که د جایزی که بله اکنامیک دپت که کوشش کنه مثلا که برای یک نظریه داده شد که یار مو که استراتژیک دپت که مو که برای خود جورمونی تو استراتژیک دپت نه صرف ناکام شد بلکه اقتصادی خود چم که امروز بسیار که شکننده جور شده سافت بیلیش که جور شده یک سکیوریتی چالش که برایش جور شده و او آدمایی که اونا گفت مو برار مو جور میشه صبح نار مو بلینا هم مذهب از موسته هم زبان از موسته هم سایه از موسته اینا برادرای دینی از موستن یا افغانا که خود تعلق در خود افغانستان که میگه خوی برادرای خونی از موسته هم کلچر و هم زبان تمام چیز موسته دیگه اونا تو که امروز که اندر بیلیش که سافت اندر بیلیش شرکت کوشش نچیر کنه مطلب شرکت از لحاظ خبر که اقتصاد کمزور من چی که شرکت کنه دیگه اگر پاکستان اقتصادی د جایزی که فرض مثال تو برای سکیوریتی مکد برای پول شي برای ازی که مثلا تو اقتصادی اینوستمنت کی مکت
لازمی است که او اینوستمنت کسته یک نه یک صورت کسته تور کسته بینفیتش میکرد. مثلا تو هایوی جور کنی، صحیح است که فرض مثال یک جای سڑک را کس خراب کنه یا صحیح مینتین نباشه، لیکن این طرم نیست که مردما کسته یار او هایوی کسته بالکل از بین بره. تو هایوی که مردما یک حکومت کی بدلی شد، یک چیزی بدلی شد، او هایوی پشت کرد تخانی خبردخ نمیکنه. بس لیکن این طرز که از بلی انزو هایوی خورد گرد بردزو که یک شهر جور میشه، یک اندستریال زون جور میشه، یک رفت آمدی مردما کسته تیز میشه، یک چیز میشه. خب برایست یک بازار جور میشه، یک مارکت کسته جور میشه که تو اونجا میتونی سامانای خوره یا چیزای خور کسته تو سودا کنی و دمنی دشمنی خو بدلی نمیشه که مثلا کسته صبح تو مجبور شنی باردر بند کنی یا دکانای تو در بخوره یا چیزی کنه. مطلب یک کټه سبق است برای حاضره و شما امیر کسته سوچ کنی. ما اگر بگم شاید بعض دوستایی که از ما مذهبی رجحانات دارن یا جذباتی چیزا دارن دیگه شاید اونا کسی قارش باید، لیکن ما شما رو دینوان یک سبق میگم. شما خود چم سوچ کن. ما نمیگم مثلا کس در ایران یک جبهه مقاومت که جور کرده خصوصی او مخالفت از مجبوریش است، چرا که دفاعش کس کمزور و بلی ملکش کس حمله مشه و خطری چیزیش است و خو مطلب در جای خصوصی است. لیکن قدم زو یک جای اگر فرض مثال اکونومیک هم که مثلا چاینا کس رود اند بیلت اینیشیتیو کس جور کرده، تو خو نمیتونی هایوی آر کس تو چیزا کنی، بلیش سانکشنز دی، بلیش تحریم کنی. لیکن تو روی هایوی کسته اگر تو میتونی دیهاتار کسته تو منی شهر کسته بدین یا بریز خود کسته کٹ کسته بازارا جور منی خو بازارا خو تو بینفیت شم خود تو کنه و اقتصادی بینفیت زو خودست تو میرسه دایرکتلی که نرسید این دایرکتلی کسته تو زو کسته تو ضرور میرسه. اگر فرم سالو گرد برد کسته یک جالی بازارا کسته میچلاند بس امروز کسته او یک بلوک از منی نمزی اکونومیک سانکشنزی که زدم از گرد زو کسته تو تامیت نیست. شرطی است که مطلب او اینوستمنتی که مطلب ضرورت داشته نه صرف منی ملک از خود کسته، از ملک از خود برو هم کسته دیگه، لیکن او طرف کسته زیاد توجه داده نشد، چرا که از هان کسته تمام عسکری تمام کسته مردم در طرز فوج کسته سوچنه. خب دیگه ما همز خاطر وقتی که گبی اقتصاد که ما میزنم ما خبر هستم که اگر تو اقتصاد تو مضبوط بود، تو ساینس تم مضبوطه، تو تکنولوژی تم مضبوطه، تو فرهنگ تم مضبوط است و تو دفاع هم کسته چرا که بنیادای یک امی اندستری هی کسته بنیاد چیز میشه. هر دفاع کسته از خود یک اقتصاد کسته میخواد، پس پشت اقتصاد نمو تو دفاع هم نمیتونی. دیگه همزو خاطر ما که قصد فوکس بلی اقتصاد نم شاید برای دوستا بورینگ باشه، چای قصد بار بار ریپیتیشن چی شاید دوستا کسته بگه یار تو گلوبلی چیز فوکس نه، لیکن ما درو چرا ما دنیا درو که تو منو ما خودم زی نتیجه میرسم که اقتصاد بسیار بسیار کسته اهم است و برای آزره و این مثال چیزر که دادم معنی مقصد اسمه که ما بگم یار ما بگم یار پاکستان اینی غلطیار کسته کردن، نه مقصد اسمه بود. مقصد اسمه بود که ما یاد بگیریم از پاکستان یا ما تعریف چین رو کنیم، نه مقصد اسمه بود که ما چین یاد بگیریم، تو خیلی تجربه بود. دیگه ما مثال ایران رو که ما درو گپش میزنم که دینوان از مو است که یک ملک است ما میشناسیم، از اون ملک است سبق بگیری پند بگیری خو یار تو دفاع خو ضرورت داره، لیکن اگر تو تمام فوکس خورد تو صرف برای دفاعش صرف برای فوجی چیزایشتی تو از اقتصاد عنوان سکیوریتی خو نکدی، نشنل سکیوریتی خو کس تو نکدی، اقتصاد تو پریورتایز نکدی او کس سافت اندر بیلی برید جو میشه. بس مردم خبر که یاری نیجا گیست تو در قراری کس مو اینجور چیر میتنه بازم زو خاطر. خب دوستا کس ما تایم شمار کس نمیگرم، امیدم که تایم شم ضایع نشده باشه و شما کس بور نشده باشین، چرا که تمام زی خبریات تمام زی معلومات که دادم گفت چیز نبود برای شما خبر بدین، لیکن ما میخواستم یک تقابل کنم و از منیز یک نتیجه اخذ کنم که در نظر من این نتیجه کسته بسیار بسیار کسته اهم نتیجه. دوستا اگر شما قد قبل ما اختلاف دارین، شما خیالین که ما صحیح کنکلوژن نکدم یا مطلب ما صحیح نتیجه اخذ نکدم یا شاید شما بهتر اینترپریتیشن داشته باشین که در قوام اخرى ضرور دزم بیرسنین. ما اگر دیدم که واقعا سبق آموز است، واقعا درد بخور است، وقت قوم کسته شیرنم. شما اگر سوال دارین، شما اگر تنقید دارین، شما یکو کامنت دارین کسته دزو ما ضرور کسته بیرسنین، ما کسته خوشحال میشم. خیال خوب بیلین روستیم تونین روستیم خوش شاوتیم تونین شاوشیم خوش یک جهان تشکر.